سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشیم. به خاطر احضاریه که از طرف دادگاه برای من ارسال شده بود به دادگاه رفتم و خواستم دلیل این احضاریه رو بدونم، چون که همونطور که میدونید من تا به حال ساخت سازی انجام ندادم و دلیل این احضاریه رو از مسئولین مخصوصا دادیار پرسیدم، چون دادستان مسئول این پرونده به خاطر مأموریت به یکی از روستاهای اطراف لردگان رفته بود. به خاطر درگیری که جدیدن در یکی دیگر از منطقه لردگان اتفاق افتاده رفته بود اونجا تا این درگیری ها رو پایان بده. وقتی از دادیار پرسیدم که چرا این احضاریه واسه من ارسال شده در حالی که هیچ گونه ساخت سازی رو انجام ندادم، جواب قطعی به من نداد و گفت هیچ گونه اشتباهی رخ نداده و تمامی مشخصاتی که داده بود مشخصات من بود، مثل کد ملی، مثل اسم، فامیل، نام پدر و نام مادر، که من واقعا هنگ کردم و روی این پرونده اعتراض زدم که من هیچ گونه ساخت سازی رو انجام ندادم و خواستار این شدم که این پرونده بسته بشه و از خودم دفاع کنم. کسانی هم که امروز وارد دادگاه شده بودن، کسانی که ساخت ساز انجام داده بودن، با وثیقه و یافیش حقوقی کارکنان دولت به صورت موقت آزاد شدن و یکی دیگر از مجازاتشون این بود که در صورت این که تا 1 ماه دیگر پسماندهای خانه‌هایی که ساخته بودن داخل طبیعت رو جمع‌آوری نکنن، به یک جریمه مالی بسیار سنگین برای اونها در نظر گرفته میشه، به علاوه زندان رفتن. حالا در بخش پرسش و پاسخ بیشتر به این قضیه میپردازم و توضیح میدم. الان هم میخوام برم داخل کافینت، کارت ورود به جلسه آزمون ارشدمو پرینت بگیرم و امیدوارم که فردا یک آزمون بسیار خوبی داشته باشم، هرچند که واقعا حتی 1 صفحه هم نخوندم و با توجه به چیزهایی که داخل مدرسه یاد گرفتم و دانشگاه میخوام بر اساس اونها آزمون رو در آزمون شرکت کنم. الان هم داره بارون میزنه، هوایی بسیار لذیذ و دلچسبی هستش. با من همراه باشید. چه بارونی هوای سردار آوازه، خدا هیزم سنبی سازه، بارونی زنه زنده کنه یادش، بیاد لو بکس که فریادش.
چه بارونی دلم گراتسی چه قدر دیرم دونم تننی بینم ایمیرم زلیلم که دلم بس که گرابونم نخواستم یه لحظه بیخی جونم بارون ازم خوام دلم پره کو کار میتورید کافی که این هم کارت ورود به جلسه ما هستش و فردا باید ساعت 8 صبح در محلی که گفته شده داخل برگه حضور پیدا کنم و آزمون رو شرکت کنم. من یادم رفت با یک حکم دیگر از دادستان برای کسانی که ساخت ساز غیرقانونی داشتن رو بگم و حتما در بخش پرسش و پاسخ دقیق‌تر و مفصل‌تر درباره رأی و حکم دادستان توضیح میدم. الان اومدم داخل پارک و واقعا هوای دلچسب و خوبی هستش. دوباره من واسه شام دعوت کرده و اینکه میخواد طرز استفاده از ماشین باتری رو به هم یاد بده. الانم توی مسیر هستیم و اینجا هم شهرک مامور، روستای نزدیک منطقه سردشت.
دوستان شاید باور نکنید ولی نگاه دوربین کنم هوا روشن‌تر به نظر میرسه تا اینکه با چشمای خودم به بیرون نگاه کنم. هر چقدر که به منطقه سردشت نزدیکتر میشیم شدت بارندگی هم بیشتر میشه و هواشناسی هم اعلام کرده به احتمال زیاد بارندگی برف داشته باشیم. چی کنی؟ هی روزگار هوا سرده دیگه اینجا برو تو اینجا یو راست دسته؟ او چیزی نیه یا دست راسته تر؟ اول هوچ و دست پیا راسته اوکی سر راست هوچ تر خیلی ری باش کرد بیا تو اینه بیا علی ستری نیما حسو بخوام برم آزمون شرکت کنم خب بیا مداد بیا تا با مداد بکنم یه مدادی بیاسیم باید پاکیم تا اونم شانس تو خوبی یا نه حرف لی اینو آدم؟ حرف لی؟ نه اویز نه حرف لی نه رو بخواد؟ لی هنگام محبت بیا ولی بابا بیا یا بگانیایم اول بکن اول عاشقم سیتیش دل باختیم سیمین بگوش یا سیته اینا سیته من زنی خی ها زنی خواه نیمو اول پا زنی خواه ها نکنه شکستشی رو خردی İgitse siz şikayetleşirse İgitse şeribi co to mi farkı حالا میتونستم خدا نشون نه خدفتنی خواه مصابرم امتحان دار آوری بود؟ ها؟ نخوانم هیچ خب مداد دارم پاکینم دارم میخواستم با اینجا
اگر قبول و بیرون سیخ تبول دست لباس چی نو بیرون مازم بیسون. خب سبزی تازه، ترشی، ماست، مرغ، نان محلی و برنج. حالا این چیزا هم که میبینید روشه زرد رنگه، فکر کنم زرشک و زعفرون رو قاطی میکنن همراه با مقداری برنج و به این شکل در میادش. این چه سبچین بیاریم میگه دادن خدا بیاسه نزون دوتا نیچم بزن خیلی ابو بینو مردم کن با روشش بیرون برا قشنگ Избавленишо. میخوایی میشو؟ بخوایی تا بخواه؟ منو بشقاب بده میوری؟ بشقاب و قاشق بده؟ بیار، نمی قاشق بده که نمی دوستش دارم من دیوانه هر وقت چه بس بود بسه؟ بیوش هر داشتیم میشه دوستش دارم من دیوانه تا برم تعالى من اینا رو بوس تا برم خود مداد و این مداد پاک من صبح هم شوسید خب؟ همین زنده هستی بخواستی؟ نه از اون بحث هیچ که زوری نیست اومد دوزی بیاره سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. راستش میخوام مفصل‌تر درباره حکم جدید دادستان برای شما دوستان عزیز توضیح بدم. حکم جدیدی که دادستان حالا چند روز پیش صادر کرده بود و امروز به دست کسانی که ساخت ساز غیر قانونی دامه بوده رسیده، بر این مبنیه که همه کسانی که مسئول ساخت ساز غیر مجاز در منابع ملی و طبیعت بودن مجبور هستند که برای جواب دادن به تعدادی سوالات و مجازات به دادگاه حضور پیدا کنند و این حکم فعلا به دست خیلی از مردم
نرسیده، ولی مطمئنا به همین زودی همه کسانی که مسئول ساخت و ساز بودن به دادگاه فراخوانده میشن. فقط تعجب من از این قضیه است که منی که ساخت و سازی انجام ندادم و مسئول هیچ گونه ساخت و سازی نبودم، چرا واسه من احضاریه دادگاه اومده؟ و اول فکر کردم شاید به خاطر تشابه اسمی یا اشتباه کارمندان دولت هستش، ولی وقتی دیدم که تمامی مشخصات من هست، حتی کد ملی، تاریخ تولد و نام پدر، فهمیدم که واقعا اشتباهی رخ نداده و واقعا من رو به خاطر ساخت ساز غیر قانونی به دادگاه فراخوندن. همونطور که گفتم دادستان به خاطر درگیری که در یک منطقه دیگه از لردگون اتفاق افتاده بود رفته بود و در دادگاه حضور نداشت، ولی خب دادیار چیزایی واسه من گفت که وظیفه دارم اونا هم واسه شما دوستان عزیز بگم. کسانی که مسئول ساخت ساز غیر مجاز بودن به چند ماه زندانی تعلیقی مجازات میشن و اینکه حتی اگر تا 1 ماه دیگر پسماندها و زباله‌هایی که در طبیعت رها کردن جمع‌آوری نکنند، یک مجازات دیگر و باید مقداری پول به دولت پرداخت کنند، چون دولت اون موقع مجبور میشه که اون پسماندها رو جمع‌آوری کنه. و چیزی که جدیداً واسه من گفته و این که هنوز در دادگاه ثبت نشده اینه که دادستان قصد داره کسانی که در فیلم ها و کانال هاشون از سربازهای ضعیف و نیروی انتظامی زحمتکش سوء استفاده میکنن رو دستگیر کنن، چون این افراد نیروی امنیتی و قدرت ارتش و قدرت امنیتی ایران رو زیر سوال میبرند و ضعیف نشون میدن. حتما دیدین در سایر کانال ها، بعضی از کانال ها البته، سربازانی وجود دارن، پلیس هایی وجود دارن که بسیار ضعیف هستن از لحاظ جسمی و از لحاظ بدنی، و اینکه حتی یک ویدیویی هم در کانال آپلود کردم که چندین مأمور جعلی که سعی بر فریب بینندگان داشتن و داشتن چهره پلیس زحمتکش ایران رو خدشه‌دار می‌کردن در جهان، البته دستگیر کردن و الان هم داخل زندان هستن و هنوز آزاد نشدن. مسلماً خدشه‌دار کردن و ضعیف نشون دادن یک کشور تبعات بسیار زیادی داره. شاید دولت واسه این سناریوها و فیلمنامه‌های جعلی عکس العملی نشون نده، ولی حتما واسه این که قدرت ایران زیر سوال نره و ضعیف نشون داده نشه وارد عمل میشه و تمامی کسانی که سعی بر این دارن ایران رو یک کشور بسیار ضعیف جلوه بدن رو دستگیر میکنه. و در آینده هم شاهد این هستیم که تعداد بازیگرهای سایر کانال ها کم بشه، حتی شاید با سناریوهای جدیدی مواجه بشیم.
من اینها رو واسه شما دوستان عزیز گفتم چون واقعا شما حق دارین این چیزها رو بدونید. ساعت 8 صبحم امتحان آزمون ارشد دارم که امیدوارم در این آزمون موفق باشم. قبل از اینکه به سوالات شما جواب بدم ازتون تشکر میکنم بابت پیام های تبریک که برای خرید ماشین لباسشویی و زارو برقی. از خواهرم پرسیدم که چگونه با دستگاه ماشین لباسشویی و زارو برقی استفاده کنم. گفت باید از شرکتی که این دستگاه ها رو خریدی یک نفر بیاد و اونها رو واسه تو نصب کنه و اگر خودت این کار رو انجام بدی و این ماشین لباسشویی رو نصب کنی گارانتی بهش تعلق نمیگیره. به خاطر همین فعلا کاری باهاش ندارم و منتظرم روز شنبه به شرکتی که اینها رو خریداری کردم مراجعه کنم و یک نفری رو بیارم خونه و اینها رو واسه من نصب کنه. و واقعا خوشحالم که چنین بیننده هایی دارم که خوشحالن از خریدهای من، از حال خوب من و نگران میشن بابت ناراحتی و بیماری من. قدردان همه شما بینندگان عزیز هستم و امیدوارم که همیشه یک زندگی خوبی داشته باشید، یک زندگی بدون غم و پر از آرامش. یه دوست عزیزی سوال پرسیده بود که این آزمون برای چی هستش. خب من چند ماه پیش واسه یه آزمون ارشد، کارشناسی ارشد ثبت نام کردم و چند ماه فرصت داشتم که کتاب‌های این آزمون رو مطالعه کنم که متاسفانه وقت این رو نداشتم و فردا روز آزمون هستش. تعدادی امروز صبح این آزمون رو برگزار کردن و تعدادی هم فردا. برسیم به بقیه سوالات. از سر، پا و روده بز چه غذایی درست می شود؟ خب کله پاتی واقعا یک غذای بسیار محبوب بین ایرانی ها هستش که اکثرا واسه صبحونه استفاده میشه. جالبیش اینه که جزو چندشترین غذاهای دنیا شمرده میشه ولی واقعا طعم و بوی بسیار خوبی داره. کسی رو مجبور نمی کنم این غذا رو بخوره ولی پیشنهاد میکنم حتما این غذا رو مزه کنید و امتحان کنید. خب دوست عزیزی نوشته تو چه اجاره‌نشین هستی و چرا این وسایل رو خریداری کردی؟ خب درسته من اجاره‌نشین هستم ولی خب نمیشه بدون لوازم خانگی حالا زندگی کرد. این چند ماه این مدت به کمک خواهرم تونستم حالا کمتر اذیت بشم ولی واقعا دیگه زشت بود همیشه مزاحم خواهرم بشم و از او بخوام لباسامو با ماشین لباسشویی بشوریم. خاطر همین تصمیم گرفتم خودم یک ماشین لباسشویی و یک زارو برقی خریداری کنم و حتی اگه از این خونه برم و یک خونه دیجی اجاره کنم همین وسایل رو دارم و میتونم از این وسایل استفاده کنم.
از پاسخ شما به این سوال بسیار جیز شدم. آیا به مسجد می روی؟ شما پاسخ دادید من ریاکار نیستم. من میخواهم یک سوال بپرسم، آیا همه کسانی که به مسجد میروند منافق هستند؟ خب دوست عزیز، فکر کنم اشتباه متوجه شدید. من نگفتم به مسجد نمیرم، گفتم از نماز خوندن و مسجد رفتنم فیلم برداری نمی کنم، چون مذاهب، عقیده و دین رو نباید حالا جلوی دوربین به نمایش گذاشت و تبلیغ کرد. اگر اسلام توسط اهل سنت منتشر شده است، چرا در ایران تشیع وجود دارد؟ من به طور مفصل به این سوال جواب دادم در ویدیوهای قبلی، ولی مهمترین دلیلش حکومت صفویه هستش، چون در اون دوران حکومت عثمانی یکی از رقیب‌های ایران بود و مذهب رسمی عثمانی ها مذهب سنی بود. به خاطر همین از اون جهت که با صفویه با عثمانی ها رقابت داشتن، تشیع رو مذهب رسمی ایران اعلام کردن. خب این کانال یکی دیگر از کانال های مزخرف اشاعری است. چرا بدون سند و مدرک حرف میزنید؟ خب من در انتهای ویدیو حتما از پیامی که دادگاه واسه من فرستاده نشون میدم و از بیننده های ایرانی که در این کانال وجود دارن تقاضا دارم صحت این پیام رو به سایر بینندگان بگید که آیا این پیام حقیقت داره یا خیر. در یکی از ویدیوهای شما شخصی پرسید که آیا در شهر شما هتل وجود دارد یا خیر و شما گفتید نه. بنابراین اگر کسی بخواهد از این مکان دیدن کند نمیتواند بیشتر از یک روز بماند. درسته که هتل و مسافرخانه وجود نداره در این شهر، ولی میتونه از خانه های دیگر مردم استفاده کنند و قبلا هم گفتم مردم ایران بسیار مهمان نواز هستند، مخصوصا نسبت به توریست و مردم خارجی و از این بابت نگران نباشید. از دیدن موتورسواران بدون کلاه ایمنی در آن کشور تعجب می‌کنم. آیا استفاده از کلاه ایمنی برای رانندگان و سرنشینان موتورسیکلت اجباری نیست؟ بله اجباری هستش، ولی خب تعداد کمی از مردم از کلاه ایمنی هنگام رانندگی با موتور استفاده می‌کنند. آیا خواننده لاتین میشناسید؟ بله، حالا چندین خواننده لاتینی میشناسم که شاید بگم شکیرا یکی از خواننده های بسیار محبوب من هستش، نه به خاطر صدا، به خاطر اون انرژی و شادابی که در این سن داره و وقتی چهره شاداب این خواننده رو میبینم واقعا رویه میگیرم که همچین شخصی این رویه رو داره. خب به من گفتین که واسه خودت تشک و یخچال خریداری کن و حتما این کار رو انجام خواهم داد. خواستم همزمان با ماشین لباسی و جاروبرقی یک یخچالی خریداری کنم که متاسفانه حالا اون یخچالی که مد نظر من بود قیمتش حدود 103 میلیون تومان بود که تصمیم گرفتم بعدا اون رو خریداری کنم.
و تشک حتما بعد از اینکه حساب‌های بانکیم باز شدن خریداری میکنم و احتمالا روز شنبه حساب‌های بانکیم باز میشن. چرا توی ایران گوشه سگ‌های خوشگل را میبرند؟ خب متاسفانه حالا تعدادی از مردم ایران مخصوصا مناطق دورافتاده و اشایری بر این باورن اگر گوش‌های سگ‌ها رو ببریم وحشی‌تر میشن و بهتر میتونن از خونه و اموال یا دامهاشون محافظت کنه و نگهداری کنه که واقعا جای تأسف داره واسه چنین نگرشی و همچین کار غیر اخلاقی. عمران میشه مارک لباسشویی و جاروبرقی رو برام بنویسی و قیمتهاشون رو؟ خب مارک ماشین لباسشویی و جاروبرقی از یک نوع هستن و هر دو از شرکت اسنوا هستن. قیمتشون به صورت قسطی من خریداری کردم، یعنی به صورت 9 ماهه. مقدارش رو من پیش پرداخت کردم، فکر کنم 3 میلیون شو و هر قسط باید 3,240,000 تومان من واریز کنم. دوستان من این مبالغ رو گفتم که شما دوستان عزیز در جریان باشین و جانه من الان تقاضای پولی نکردم، چون میدونم تعدادی از بینندگان فکر میکنن من الان دارم تقاضای پول میکنم، در حالی که واقعا این گونه نیست. ببین امرا قبلا نمیتوانستی لباسشویی جاروبرقی بگیری ولی حالا از درآمد یوتیوب خوشحال هستی و خرید میکنی. بله دوست عزیز، من واقعا با حقوق معلمی نمیشه به صورت موفق در ایران زندگی کرد و حتی از خرید مایحتاج روزانه زندگی هم عاجز هست. و همیشه گفتم و الانم میگم پولی که من از طریق یوتیوب کسب میکنم با خاطر لطف و مهربونی شما دوستان عزیز و خدای مهربون هستش و از این بابت ازتون ممنونم. به خاطر سرفه هم ازتون معذرت میخوام. من الان احساس هیچ دردی ندارم، فقط نمیدونم واسه چی دارم سرفه میکنم. یعنی سرماخوردگی وجود نداره، سردردی الان وجود نداره و سالم هستم، ولی این سرفه در طول روز ادامه داره. دوستان حالا در گروهی که ما در واتساپ تشکیل دادیم عکس های بسیار قشنگی ارسال میکنه که من همه اونها رو در گالری گوشیم ذخیره میکنم و نگاهشون میکنم و با خاطر این عکس ها و ویدیوهایی که میفرستین واقعا ممنون هستم. من این دوتا عکس تازه دیدم. عکس دوتا گربه هستش که واقعا نازن و عکس یه طول سگ یا سگ هستش، دقیق نمیدونم. دوباره عکس گربه واقعا قشنگه. در مورد قطعی برق سوال پرسیدین که چرا
در ایران قطعی برق وجود داره. به خاطر این که در تابستان مقداری از برق ذخیره شده به سایر کشورهای همسایه ارسال شده و از این جهت ما در زمستان کمبود برق داریم. ولی میشه با مدیریت درست این کمبود رو در کمترین زمان ممکن جبران کرد. امران مجازات اعدام وجود دارد و چگونه است؟ خب مجازات اعدام یک مسئله بسیار مفصلی هستش و اگر بخوام به صورت مختصر بگم، در ایران اعدام وجود داره و اگر یک نفر به صورت عمدی یک قتلی رو مرتکب بشه و خانواده مقتول رضایت ندن، اون فرد اعدام میشه. حالا اگر فردی که کشته شده یک خانم باشه و فرد قاتل یک مرد، قبل از اعدام فرد قاتل باید خانواده دختر یا هم خانواده مقتول نصف دیه یک انسان رو به خانواده قاتل پرداخت کنن که در ویدیوی گذشته گفتم. امران به نظر شما خانواده های تک دختر در ایران آینده‌ای دارن؟ بله، حالا تعدادی کسانی هم هستن در ایران مخصوصا شهرهای بزرگ که از این فرهنگ غلط که پسر رو بیشتر دوست داشته باشن و این باور باشن که پسر فقط میتونه میراث و نسلشون رو ادامه بده، فاصله گرفتن و فقط یک دختر دارن و این دختر رو مانند یک شاهزاده بزرگ میکنن. امران من از تو و این حرف که اپراتور کامنت ها رو میخونه و تو آنها رو نمیخوانی خیلی ناامید شدم. نه و من خب همه پیام ها رو خودم میخونم، مثل همین الان که دارم پیام ها و سوالات شما رو میخونم. من تک تک کامنت ها و پیام های شما رو میخونم، حتی اگر یک پیام حدود نیم ساعت طول بکشه. یک بیننده در ویدیوی گذشته یک پیام طولانی فرستاد که بعد یک بیننده جواب این پیام رو داد که خواندن این پیام حدود نیم ساعت طول میکشه. من واقعا خوشحالم که چنین بیننده هایی دارم و حتی از نحوه روشن کردن ماشین، نحوه خوردن قرصا و حتی دادن راهنمایی کردن واسه رفع سردرد و کلیه درد با استفاده از داروهای گیاهی و روش‌های سنتی. واقعا ازتون ممنونم. ممنون. تا حالا برای خودت خونه پیدا کردی؟ خب متاسفانه خیر، نتونستم و قصد دارم که ابتدا یک زمینی خریداری کنم و حتی متوجه شدم یک نفری میخواد در نزدیکی شهر یک زمین رو به فروش بفرسونه که حدود 250 متره و وقتی
بهش پیام دادم و قیمت این زمین رو پرسیدم که تا به حال جواب نداده و اگر قیمتش مناسب باشه و اینکه راضی باشه به صورت قسطی، یعنی به صورت مدتی زمین رو به من بفروشه، اون زمین رو خریداری میکنه. چرا بچه ها در مدرسه مشغول انجام تکالیف هستن؟ درسته، باید خونه تکالیف رو انجام داد، ولی از اونجایی که اکثر والدین دانش آموزان من حالا بی سواد هستن یا اینکه نگران درس خواندن و تکالیف دانش آموزان نیستن، سعی میکنم در مدرسه این تکالیف رو انجام بدن و همزمان این به نقاط ضعف و قوت این دانش آموزان رسیدگی میکنن. چه خوشبختانه این روش باعث شده سطح دانش آموزان خیلی بالاتر بره و حتی نسبت به دانش آموزانی که در شهر وجود دارن باسوادتر بشن و بتونن راحتتر بخوانن، بنویسن و وقتی از اونها املا میگیرم خودم شگفت زده میشم که اینقدر پیشرفت کردن. معلم کلاس اولیه ها همچین حسی رو داره. وقتی میبینی نتیجه زحماتت مثمر ثمر بوده و دانش آموزانی که ابتدای سال حتی بلد نبودن مداد رو دست بگیرن، الان میتونن به راحتی بنویسن و بخونند، یک حس توصیف ناپذیری به آدم دست میده. نام خانوادگی من فارسن است. آیا این نام خانوادگی ارتباطی با منطقه فارس دارد؟ دوست عزیز، من الان میتونم حالا بگم بله این نام خانوادگی با منطقه فارس ارتباط داره، ولی واقعا من اطلاعات دقیقی ندارم و نمیتونم جواب این پرسش شما دوستان عزیز رو بگم و همیشه سعی کردم به سوالات شما بعد از تحقیقات پاسخ بدم و من هر چقدر که تحقیق کردم و حتی از هوش مصنوعی سوال پرسیدم و کمک گرفتم، متاسفانه نتونستم به سوالی که پرسیدین برسم و پاسخ بدم. از این بابت ازتون معذرت میخوام. اصفهان چند ساعت یا چند کیلومتر دورتر از محل زندگی شماست؟ خب اصفهان حدود 250 کیلومتر تا منطقه من فاصله داره، چیزی حدود 3 ساعت 2.5 الی 3 ساعت فاصله داره. در بسیار از ویدیوها میبینم که مردم با دست چپ دست میدهند. چرا؟ خب اصلا این وجود نداره که مردم با دست چپ دست بدن، چون این یک نوع بی احترامی به فرد مقابل هستش و اگر چنین چیزی رخ بده و کسی دست چپ خود رو واسه دست دادن بیاره، طرف مقابل این رو بی احترامی قلمداد میکنه و با اون فرد دست نمیده. چند درصد از اشایر بی سواد هستند؟ خب اشایر در گذشته، نرخ بی سوادی در اشایر در گذشته خیلی بالا بود، ولی امروزه خوشبختانه به خاطر حالا فضای مجازی، به خاطر تکنولوژی و فناوری های امروزی و تلاش معلمان، این درصد بسیار پایین اومده و
بگم شاید این کمتر از 1% بیسواد در نسل امروزی ما داشته باشیم. خب دوستان ببخشید من تا بیشتر از این با سرفه هم شما را اذیت نکردم، این ویدیو رو قطع کنم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. و از دوستم که میخواد این ویدیو رو زیرنویس کنه معذرت میخوام، به خاطر این همه صحبت که در این ویدیو انجام شده و ازش هم تشکر میکنم به خاطر کمکی که به من کرده و در این مدت که مریض بودم این ویدیوها رو زیرنویس کرده. انشالله بتونم این لطف و مهربونیشو جبران کنم. من دیگه برم، دوستتون دارم و خدا نگهدارت.